میخک، رزماری، در نهایت آب جوش. رزماری، دارچین، پوست پرتقال و الکل. اگر دنبال یه ترکیب گیاهی که هیچ حشره و گزنده‌ای به خودت و بچه‌هات آسیب نرسونه از این ترکیب با آب جوش به بدنتون بزنید، و اگر اهل طبیعت و مسافرت و کوه رفتنی، از این ترکیب الکلی وقتی میخوابی اطرافت بزن، هیچ پشه و حشره‌ای سمتت نمیاد.